آی پورنظری، میدونم که تو اوج شلوغیاتون یه وقتی رو برای ما باز کردین و الان سر ضبط رگ خواب هستین تا هرچه سریعتر برسونینش به دست مخاطبانتون. خواهش میکنم. نه، باعث خوشحالیمه که پیشتون هستم. آره دیگه، روزای شلوغیه، میخواییم که این کار رو منتشر کنیم. احتمالا قبل از سال دیگه درگیر کارهای آماده سازی و مسئله جانبیش هستیم. کاری هم هست که خیلی شنیده شده، یعنی با اینکه یه ترکش که به قول خودتون حالا توی نشست خبرتون هم اعلام کردید، هم شما هم آقای شجریان، که ماکت کار هست، اما این ماکت بسیار بسیار شنیده شده. بله دیگه، بعد از من یعنی چند نمونه بود که از پرده سینما و از اون مراسم اختتامیه که به گوش منم رسید و رفته بعدی من. چی شد که اصلا به این شعر محاوره ای رسیدید و این یه فرم خیلی جدیدی هست توی موسیقی رگ خواب؟ دلیل اولیش این بود، دلیل اصلیش این بود که ما نمیخواستیم خیلی مثلا فضای جدی به احساسات شخصیتمون بدیم. جدی منظورم حالا کلمه دقیق نیست، فضای خیلی عمیقی با اون ترانه به احوال نقشمون بدیم و اکثرا هم تو کارها تلاش شده که بالاخره با یک نگاه یه مقداری کم رنگتری اون شاخصه ها نشون داده بشه، که با صحبتی که با آقای نعمت‌الله اوهانجان داشتیم به نتیجه رسیدیم که یک زبان محاوره، یک فرمتی مثلا از شعرهایی که داشتیم شعرهایی بودن که یه مقداری خب زبان محاوره داشتن، ولی در این حال ما برامون اون به قول معروف استواری سخنم مهم بود که بهترین گزینه، شاید هم تنها ترین گزینه که میتونستیم بهش برسیم، همین شعر آقای منزوی، مرحوم حسین منزویه، که خیلی به نظرم هم اون روند روانی و روندگی اون فضا رو به ما کمک میکرد، هم که بالاخره استواری سخنش دیگه به همه ثابت شده است و در این شعرم همین رو ما شنیدیم و روش کار کردیم و به اون نتیجه که فکر میکنم رسید. خودتون فیلم هم دیدی؟ فیلم ها که حفظم، آره من فیلم خیلی دیدم. نظرتون راجع به فیلم چی بود؟ دوست داشتین؟ فیلم جالبیه، فیلم مهمیه، در بخش های مختلف میشه بررسیش که از به لحاظ کارگردانی به نظر من یکی از مهمترین کارهای خود حمید نعمت الله عزیز و کلن سینمای امروز بود. خیلی به نظرم نگاه کارگران نگاه جالبی بود، نگاه حمید نگاه روز به روز به نظر من مهمتر و هیجان انگیزتری داره میشه به دوربین و به کادرایی که میبنده و کلن سینماش سینمای مهمیه. بازی‌های خیلی خوبی بود، آقای تهامی، خانم حاتمی که به نظرم خیلی بازی ویژه‌ای انجام دادن، دوستای بازیگر دیگه و همینطور فرشاد محمدی عزیز خیلی به نظرم در کار در فیلم برداری به قول معروف گل کاشته بود و خیلی کار به نظرم تمیزی و ارائه داده بود و بخش های دیگه که حالا شد حضور ذهن ندارم. در کل فیلم استاندارد خوبی بود و از جهات مختلف نظر من نمره قبولی رو میگیره. البته فکر کنم شما دیگه کارشناس فیلم های آقای نعمت‌الله شدید. تقریبا. چون که الان اخیراً که تمام موسیقی ما 10 سال داریم کار میکنیم دیگه، بله مستمر داریم 10 سال کار میکنیم. ولی خب باعث شده که شما با کارگردانی دیگه هم کار نمیکنید. نه، باعثش کار با حمید جان نیست. من خودم هم دوست دارم یه موقع فضای پیش بیاد. بارها هم ما رفتیم تا پای انجام کار با چندین کارگردان عزیز دیگه، به دلایل مختلف نتیجه نرسیده و از اون برم من همیشه گفتم آدم ها وقتی به یک زبان مشترک میرسن باید قدر این زبان مشترک رو بدونن، چون زمان و عمر و انرژی و کلن خیلی به نظر من شرایط خاص میطلبه که آدم ها با هم کنار بیان، بتوانند یک تعریف مشترکی از مسائل پیدا کنن، که با حمید جان اتفاق خدا رو شکر افتاده. شما البته به نسبت پس سختگیر هستین. کلن وسواس همیشه تو کار ما همیشه بوده، یعنی شاید یک کار مثلا 4 بار 5 بار حتی ضبط میشه تا به اون چیزی میرسه که ما میخواییم و برابر کارهایی که منتشر میکنیم 2 الی 3 برابرش کاری است که ما واسه منتشر نمیکنیم و همیشه در حال قربال خودمون و در حال تصفیه کردن کارها و انتخاب و
به قول معروف اولین ممیزی خودمون همیشه برای خودمون ایجاد میکنیم، به خصوص که در خانواده. خب بالاخره ما سه موسیقیدان هستیم از نسل‌های متفاوت و این خیلی کمک میکنه که اون دید تیز، دید منتقد و اصلاحی که شاید آدم این امکانو نداشته باشه که مثلا کاری به نظرش خوب میاد ولی یه ویژگی نداشته باشه و نقصشو نبینه از نگاه‌های دیگه، این خیلی شانس بزرگی بر ما. واقعا هم همینطوره، یعنی واقعا خب موسیقی‌دانایی که مثل شما اینطوری خانوادگی موسیقی رو دنبال نمی‌کنن، فکر می‌کنم خیلی بعید باشه که این میزان وسواس و حساسیت رو. بله، چون سختم اصلا ورود کنه به آثار هنری دیگران، ولی خب تو خانواده یک صمیمیت و یک به قول معروف همزبانی هست که دیگه از این مرزا گذشته، خیلی سعادته. نکته جالبیش که حالا توی جاهای مختلف هم شما راجع به موسیقیایی که برای فیلم‌های آقای نعمت الله نوشتیم، باز هم توی رگ خواب هم اینو میشه پیدا کرد، الان هم خودتون تصریح کردین، اینه که موسیقی ها به یعنی انگار تلاش میکنه موسیقی جدی نباشه، یا موسیقی زبان طنز داشته باشه یا زبان محاوره داشته باشه، یعنی حالا توی سازبندی که استفاده میکنی، توی لحنی که برای موسیقی استفاده میکنی، توی رگ خواب هم همین کارو تلاش کردی؟ توی رگ خواب نه، رگ خواب بالاخره یک موسیقی کلاسیک استاندارد غربی داره که خیلی جدی، اتفاقا چون فضای فیلم برای اولین بار ما یه فضای خیلی جدی باش مواجهیم که تقریبا طنز درش اصلا دیده نمیشه. و حالا این زبان محاوره باز هم زبان محاوره‌ای هست که اصلا فضای جدی رو به هم نمی‌ریزه، ولی احساساتو میگم خیلی عمیق نمی‌کنه که ما می‌توانیم به یک موضوعی اشاره کنیم خیلی لطیف، خیلی زیرپوستی به قول معروف، تا اینکه بخوایم مستقیم، ما از اون اشاره مستقیم خواستیم پرهیز کنیم و یعنی نفذ و فضای کاملا سنگین، جدی و موسیقی بسیار به نظر من استخوندار غربیه، چارچوباش حفظ شده کاملا. و ما توی اثر رگ خواب با مثلا آرش غلیظ یا حتی بی پولی فاصله داریم، یعنی موسیقی ما فاصله داره با آرش غلیظ که خیلی. بله، اونجا واقعیتش اینه که من برای خودم خیلی جای سوال بود که سهراب پورناظری با پیشینه حالا موسیقی سنتی که داره، حتی حالا موسیقی کردی، حتی با توجه به تجربیات بین المللی و پروژه های بین المللی که کار کرده، حالا ناگهان گیتار الکتریک رو هم وارد کار کرده، خب اون فضای فانتزی که فیلمی طلبی داره. بله بله، آره زیاد اینجوری خودم نگاه نمی کنم، چون صداها، ما با دنیای صداها مواجه هستیم و تعریف به خصوصی نمیشد به این صداها داد تا زمانی که نقشی براش تعریف کرد و به صدا در آورد و موقع میشد حالا تعریفی داد. ولی در جهان صدا و نوا و آوا ما با صداها مواجه هستیم، به نظرم نباید اونطوری برچسب یا کد خاصی داد نسبت به ایساز. مثلا به این کمانچه فقط این قالب است که اسمش میشود کمانچه، نه، کمانچه وقتی که نغمه جاری میشه درش، اون موقع میشود که راجع به مسائل مثلا میگم برچسب هایی که میخوایم روش بزنیم اون موقع بیشتر صحبت بکنیم. درسته. آقای پورناظر، این چندمین باریه که، یا در واقع بهتر بگم چندمین سالیه که شما با همایون شجریان همکاری میکنید، شما با خواننده‌های دیگه هم خب کار کردیم و میدونم که الان هم همچنان در حال کار آهنگسازی با خواننده‌های دیگه هم هستین، اما همکاریاتون با همایون اصلا شکل و شمایل دیگه‌ای داره، انگار که واقعا به این خوی خلاق و تجربه گرایی شما نزدیکتره. میخوام ببینم شما در آوازهای همایون و همینطور در شخصیتش چه چیز رو میبینین که این همکاری ها اینقدر زیاد گسترش میتونه پیدا کنه؟ عرض به حضورتون که خب من و همایون جان شجریان فکر میکنم از یک سال دیگه میشه 20 سال که اولین همکاریمون رو انجام دادیم که من 16-17 سالم بود و ما دقیقاً الان بهتون میگم که ما از سال 77 آره دیگه 77 اولین کنسرتمون بود که من 15 سالم بود و 97 میشود 20 سال همکاری که ما همکاری حرفه‌ای با هم داریم و خدا رو شکر که این مسیر ادامه دار بوده بین من و همایون عزیز. و طبیعتا خب روحیات و هم نزدیکه، اون هیجانی که همایون برای تجربه جدید داره، هیجانی که من برای تجربه جدید دارم،
بالاخره تجربه سالیان 20 و چند سال من سابقه هنری دارم، 30 و خورده سال الان دیگه همایون سابقه هنری داره، تقریبا 30 سال سابقه هنری داره همایون، و اینا به نظرم الان روزگاریه که میشود ازش خب بهترین نتیجه رو گرفت و دست به کاری که میزنیم کلی تجربه پشتشه. این کارا کارای بی تجربه و خلق و سایه نیست و فکر میکنم که ما عرض به حضور شما که این زبان باز مشترکی که پیدا کردیم و بشود در عرصه ها و فرم های مختلف شنیده، شالا امکان داره موسیقی فیلم باشه، ساز و آواز باشه، ارکستر ایرانی باشه، ارکستر غربی باشه، و فکر میکنم کلن زوجهای هنری یا کلن کار گروهی در هنر در هر زمینه نتیجه بهتری میده، و من خودم به این معتقدم، چون زمانی که صرف کردیم تا به اینجا رسیدیم، تا این شناخت رو از هم در همه زمینه ها پیدا کردیم، زمان کمی نیست و به سادگی به نظرم نباید از این فرصت ها آدم عبور کنه، باید سعی کنه فرصت ها رو پخته تر کنه، کارهای بهتر به وجود بیاره، ولی اینا هیچ کدوم دلیل به اون نمیشه که قصدی باشه برای عدم انجام کاری با هنرمندای دیگه یا به قول معروف بستن همه درها. نه، اینا به صورت طبیعی خودش پیش رفته و به اینجا رسیده. نه، واقعیت هم همینه، چون هر دو شما دارین با هنرمندهای دیگه هم کار میکنین، چه همایون چه شما، هر دو با همکاری های خیلی زیادی هم دارید، با آهنگسازهای مختلف، شما با خواننده های مختلف، ارکسترهای مختلف. ولی نکته ای که برای من شخصا جالبه اینه که این روحیه تجربه گرایی توی هر دوی شما همینقدر نو و فرش باقی مونده. بله، ما دوتا اردیبهشتی هستیم که راست شو بخواهیم زیاد از ریسک کردن نمی ترسیم و این تو این مسیر حداقل روحیه شبیه هم داریم. به من بگید که توی رگ خواب کار کردن با همایون چه ویژگی متفاوتی را داشت براتون؟ چون میدونم که توی صحبت‌های مختلفی که داشتین از آرایش غلیظ گفته بودید که خیلی تفاوت عمده‌ای داره با اون. خب رگ خواب فضای مختلف داره، یه تصنیف در متن فیلمه که خب شنیدینش، از فضای خیلی آرام و رامی استفاده شده و همایون جانم خب راحتی از انجام کار برآمد و از پس کار برآمد، و اون تیتراژ آخرش هم کار بسیار مشکلی در اجرا که از عهده هر خواننده‌ای بر نمیاد، بسیار به نظر من ویژگی‌های مختلف، از محدوده صدایی قابل قبول، از تسلط به ریتم کلام و سرعت انتقال، همه اینا رو بسیار نیاز داره، و میگم تیتراژ آخر رگ خواب به نظر من یه جوره امتحان خوانندگی هستن، کسی بخواد خودش رو محک بزنه به نظرم این میزان خوبیه، و خب از این نظر خب کار متفاوته، ولی خب مسیر ممیش مسیر همونیه که ما تا امروز اومدیم و در امتداد اونه. این نیست که مثلا ما از موسیقی ایرانی فاصله گرفتیم، نه، ملودی مولید موسیقی ایرانی شوشتریه و تحریرها، فراز و فرودها، کلام، روند همونه، ولی خب با سازبندی متفاوت دارید. آقای پورناظری، یک چیزی که به اسم سهراب پورناظری گره خورده و فکر کنم اصلا جدایی ناپذیره کلمه تجربه است. حالا به اسم استادهای خیلی بزرگی هم مثل مرحوم کیارستمی هم همین کلمه واقعا گره خورده بود. این به این معنی نیست که حالا صرفا جلوی کلمه تبحر بیاد بیسته کلمه تجربه. میخوام بدونم شما خودتون چقدر علاقه دارید که شما رو با این کلمه بشناسن، چقدر شما دوست دارید که شما رو به عنوان یک آدم تجربه گرا بشناسن؟ خیلی صادقانه میخوام جواب شما رو بدم، به این مسئله اصلا فکر نمی کنم که منو به چه عنوانی میشناسن. روز به روزم که جلوتر میرم میبینم که اصلا نباید به این فکر بکنم، چون که یک عده منو به عنوان زنده کننده موسیقی ایرانی صدا میکنند، زنده کردن موسیقی در نسل جهانی، سری به عنوان از بین برنده ریشه ها و مثلا اون اصالتی که موسیقی داشته میشناسن، و هیچ کدوم از اینا رو شبه های برای من مسیر تعیین نمیکنه. من در
لحظه در آن واحد هم زندگی میکنم، هم کار میکنم، و برای اینکه از من تعریف خاصی، منظورم تعریف تمجید نیست، تعریف منظورم اینه که یک تیتری به هنر من بخواد کسی بچسبانه یا صداش کنه یا اسمی صدا کنه، از اون جنس من کار نمیکنم. من بر اساس دریافتم از جهان اطرافم، دریافتم از دنیای ایرانی، از عالم ایرانی، یعنی شاید تنها معیاری که من برای هنر بهش رجوع بکنم عالم ایرانیه، که ما حتما خب هنوز اونقدر ذهن خود من به اون رشد نرسی که بخوام ازش خارج بشم یا بخوام برام کوچیک باشه، تنگ باشه. خیلی من عاشق هنر ایرانم و همه سرچشمه تمام کارهایی که تولید میکنم هنر ایران و فرهنگ ایرانه، وگرنه به جز این دیگه من برام چارچوبی وجود نداره. امکان داره سالها فقط تک نوازی کنم، سال از سال دیگه شاید من فقط ساز تنها بزنم بدون حتی یک ساز همراهی کننده پرکاشن، شاید هم شلوغ‌ترین تجربه ها رو بکنم، شاید به قول شنونده های یه مقداری به قول معروف متعصب تر فقط موسیقی سنتی یا ردیف کار کنم، مقام های تنبور بزنم، نه شاید مسیر هنرین به یک سمت دیگه بره. اینا طبیعتا فکر بهشون میکنم این نیست که مثلا همین جوری موسیقی پیش بره، نه، ولی این که بخوام خودم محدود کنم به یک ذهنم، محدود کنم به خلق آثاری که بخواد تعریف خاصی تو ذهن آدم ها رقم بزنه، نه اون نیست. یعنی گفتم من این کار میکنم که مثلا این فکر ایجاد بشه، اینا اصلا به نظر من در هنر شکست خورده است. هنر ابن الوقته، فرزند زمانه به نظر من. یعنی فرزند زمان با پیشینه بسیار، البته نه فقط اتفاقی هر کسی بتونه رقمش بزنه، نه، اگر هنری رقم زده میشه بله سالها، دهه‌ها، صده‌ها، هزارها پشتشه که به یک فردی میرسه، ولی محدودیت رو در هنر اصلا به نظر من دیگه، اصلا هنر عرصه تجربه است. شاید تجربه های 100% تکراری، 100% بدی، عرصه تجربه است. با همین روحی است که فکر میکنم شما خیلی سمت هنرمندایی نمیرید که ذهنشون از این نظر شاید حالا باز و با تراوت باشه. نمیدونم، شاید کلن خیلی کارنامه کاری من شلوغ نیست از آدم ها، یعنی شاید به اندازه انگشته تو تو دستم نرسه آدم هایی که من همکاری مستقیم باشون داشتم، چه در زمینه موسیقی با کلام چه موسیقی بی کلام. و میگم خیلی به اینی که مثلا دانه کاشته بشه، جوانه بزنه، نهالی بشه، بشود یک درختی، بشود درخت تنومندی، به این خیلی بیشتر اعتقاد دارم تا اینکه هزاران دانه کاشته بشه و حالا هر کدوم سر بر بیاره ببینیم که چی میشه. این کارو یعنی خب طبیعتا هم پیشنهاد همکاری زیاد بوده، هم طبیعتا با یک توفیقاتی که بعضی از کارا پیدا کرد فرصت این بوده که تجربه های دیگه باشه، ولی من اصلا اعتقاد به این ندارم. تا امروز کار سفارشی نکردم، منظور سفارشی فقط کاره که از طرف حالا یک ارگان و نهادی باشه نیست، کلن حتی یک نوازنده، خواننده، شرکتی بیاد مثلا سفارش کار بده، نه، من اونجوری تا امروز کار نکردم. و هر باری هم که خواسته این مسیری پیش بره که به این هدف ختم بشه، مسیر از همون لحظه ابتدا بسته شده خودش، و پیامش برای من بوده که این عرصه من نیست و من باید تجربه خودم بکنم. و البته این حرفا که میزنم هیچ کدوم دلیل به با کیفیت بودن و اینی که من میگم این کار بهترینی که هست اصلا نیست، انتقاد حتما بهش وارده، خیلی ها خیلی دوستش دارن، خیلی ها معمولی دوستش دارن، خیلی ها اصلا دوستش ندارن، اصلا میگم اینا دلیل، ولی این نگاه من به هنر و نگاهم به هنرم به این شکله. خیلی هم عالی. با این روحیه و طرز فکر وقتی 50 سالتون بشه فکر میکنید که دلتون میخواد چجوری بچه های اون موقع سهراب پورنازری رو بشناسن؟
باز سوال از اون جنسیه که میگه از دی که گذشت هیچ از او یاد مکن، فردا که نیامده است فریاد مکن، بر نامده و گذشته بنیاد مکن، حالی خوش باش و عمر برباد مکن. من در لحظه در خدمت شما هستم. امروز خوشحالم که خیلی ها، بعضی ها، نمیدونم چند نفر در این عالم از هنر منشاد لحظاتی خوششون اومده. ارادتمند تک تکی کسی هم هستم که انتقاد بهم دارند، دوست ندارند، میان حتی میبینم این آقای تو صفحه ها توهین میکنند، بد و بیرا میگن. و به نظرم نگاه به جهان نگاهی دیگر باید باشه. هیچ چیز اونقدر مهم نیست در این زندگی که آدم بخواد خودشو به نظر من اسیرش بکنه. من نه اسیر اینم که بخوام حالا خیلی تایید بشم یا تکذیب بشم. طبیعتاً از تایید لذت میبرم، از تکذیبم لذت نمیبرم. ولی اونقدر راستشو بخواین در زندگیم خدا رو شکر که این مسیر طی شد و برای بعضی از کارا این میزان از انتقادات میام، حتی با توهین. به نظر من اینا آدمو قوی میکنه، آدمو میسازه و کلن میفهمه که تایید یه بخش عمده‌ایه که ما همه گرفتارشیم، همش بخوایم تایید بشیم. هر کاری میکنیم شاید از صبح تا شب میخواد به این نتیجه برسه و راستشو بخواین خیلی ارزش نداره، به دلیلی که جهان هر انسانی با جهان انسان دیگر کاملا متفاوته. برداشت‌های متفاوتی است. بله، اگه روزی عشق، مهر واقعا میزان همه قضاوت‌ها باشه، میزان به قول معروف نگاه ما به جهان باشه، خب کلا که تکذیب از بین میره اون موقع. یعنی خیلی موقع‌های من تجربه که با مردم غیر ایرانی دارم در جهان، باشون همکاری میکنم، هیچ وقت راستش بخواین اصلا نمیبینم به اون شدت. حالا هنرمندایی که کار موسیقی میکنن بیان مثلا بگن، حتی کاری که دوستش ندارن، معلومه دوستش ندارن، با یک حال منفی بخوان راجبش صحبت بکنن و نشون میده که بیس فکری اونا مهربانتر از ماست شاید امروز و با مهر بیشتر. چون که میگم هنر اصلا عرصه این داستان ها نیست. من میبینم خیلی ها دغدغه مثلا ردیف دارن، خیلی دغدغه تجربه های نو دارن، خیلی دغدغه شعر دارن، خیلی دغدغه شعر کهن دارن، خیلی دغدغه شعر نو دارن. همه اینا با ارزش جذابه، ولی بدون اینی که بخواد وارد یک حوزه های میگم شما از تعصب گریزانی. هم از اصلا نگاه متعصبانه به نظر من در هنر اصلا جایگاه نداره. دوست. چون که هنر زایده تعصب نیست. همین هنر مثلا من همیشه مثال میزنم، میگم این تار، ستار، تنبور، کمانچه، دف، سنتور، قیچک، رباب، عود، تنبک، نی، اینا بالاخره یک روزی به وجود آمدن، یک روزی سه تا سیم داشتن، شدن چهار تا، شکلشون عوض شده. اگه اون نگاه سفت بود، خب این همون اول نغمه‌ای که حضرت آدم یا اون بشر اول، اولین نغمه‌ای که از دهان یک انسان درآمد، باید تا آخر همون میموند. نگاه نباید نگاه به این جنس باشه. ما میبینیم تأثیری، موقع هم خب تأثیرات شاید خوب نباشه حتی از نظر ما. مثلا میگم در دوره قاجار صفوی ما مثلا هجوم تفکر اروپایی تو هنر ایرانی میبینیم، از نظر ما شاید خوشایند نباشه، ولی همون تبدیل میشه به یه سری سنت بعدها. مثلا فرمهای در تار نوازی ما داریم از نوازندگانی که خب یه جورایی نماد سنت ما هستن، که خیلی المانای موسیقی غربی درش هست. به نظر من خوب و بد نباید کرد، باید شنید، باید عرصه رو در اختیار گذاشت. ما در یک دوره گذر هستیم امروز، چون که با زندگی امسال با 100 سال پیش به اندازه 100 سال پیش با 1000 سال پیش متفاوته. و این کشوری که ما درش زندگی میکنیم به دلایل مختلف در بسیاری از خیلی از زمینه‌ها اون سرعت کافی رو نداشته که خودشو به قول معروف هماهنگ کنه، و زمان برای این نیاز هست.
عبور باید کرد، بعضی تجربه ها باید بشه. در عرصه هنر دست هنرمند کاملا باید باز باشه به نظر. با این وجود این حرف و حدیث ها روی کار شما هیچ وقت تأثیر نمیذاره؟ ببینین، اینی که بگم هیچ تأثیری نمیذاره، باور کنین یه موقعهایی از این فقط ناراحت میشم یا خوشحال میشم که میبینم در این شهر و کشور و ملت، خب بعضی نگاه ها خیلی مهربان است، بعضی نگاه ها خیلی خشمگین است. من ایناش یک مقداری رو شاید تأثیر بذاره، به خاطر اینکه برام مهمه سرنوشت، سرنوشت سرزمین برام واقعا مهمه. این نیست که بگم مردم هر چی میگم بگم من کار خودمو میکنم، نه بله خب من مسیر خودمو میرم، ولی اینی که میبینم خب بعضیا با عشق حتی میان مثلا با یه کسی که اومده توهین کرده باشه همجوری گفتگو میکنن، نه آرامش میکنن. چون از یه موقع اصلا میگم آقا مثلا موسیقی سهراب جان دوست ندارم به این دلیل این دلیل این دلیل، خب اینا آخه یه موقع اصلا میبینی که اومده اصلا انگار اینجا میدان دعواست، انگار دشمنشو دیده، با یک خشم میبینم میبینم با خیلی هم میان آرام میکنن از کسایی که هستن. این نشانه هم خوب هم نشانه مقداری نگران کننده است. تاثیرش برای من اینه، یعنی در جهان به قول معروف درون من خیلی تاثیر نداره. یعنی من سعی میکنم بیشتر تأثیری که میتونم بگیرم از همنشینی با موافقان باشه، با بزرگان باشه، نه همنشینی با حافظ باشه، همنشینی با سعدی باشه، همنشینی با فردوسی باشه، با شفیعی کتکنی باشه، با شجریان باشه و با بزرگتران باشه. و این با دوستان موافقم، نه فقط به لحاظ کاری، با هماین شجریان ما میشینیم بحث میکنیم، میشینیم صحبت میکنیم، میشینیم بررسی میکنیم. این نیست که فقط ما کار کنیم، نه من سعی میکنم اونجا تعزیز با تحمل و پرنظریم، ما ساعت ها حرف میزنیم. من از پدرم تا جایی که میشه سعی میکنم نظرهاشو بگیرم، از آدمایی که تو این زمینه ها تجربه مثلا همکاری که با استاد شجریان داشتیم برای من کلاس درس بود. من سعی میکنم اینجاها ذهنمو باز بذارم برای اون تجربیاتی که انسان‌ها تو این مسیری که منم دارم توش قدم برمی‌دارم کردن. و نه جهان من از کامنت‌ها زیاد تاثیرپذیر نیست. با این وجود آقای پورنظری شما رو نگران نمی‌کنین موسیقیایی که توی فضا می‌شنوین، نسل جدیدی که در واقع از بچه‌هایی که اصلا به ندرت موسیقی ایرانی گوش می‌کنن، یه وقتی اصلا راجع به ذات موسیقی ایرانی، موسیقی سنتی به شک و تردید نمیخورید که اصلا این موسیقی بقای خودش رو حالا تا 60-70 سال دیگه به همون میزانی که الان تازه مونده حفظ میکنه یا نه؟ به نظر من نگرانی بسیار باید باشه، جاش هست، ولی نگاه نباید نگاه منقبضی باشه. در هر عصری با زمانه خودش آثار جدید به وجود آمده، آثار هم به قول معروف همسنخ با اون نسل ها و اون دیدگاه ها. ما باید از یه مقداری اوضاع فرهنگی کشور ناراضی باشیم و نگران باشیم، 100%، چون باید رفت ریشه ها رو درون دید. به نظر من فرهنگ ایرانی الان یعنی اون جایگاهی که باید داشته باید رو در میان ملت نداره. یعنی ما انسان هایی به شناسنامه ایرانی هستیم و به فرهنگ متاسفانه نه نیستیم. و میگم از پوشش ما، از گفتار ما، از طرز زندگی کردن ما خیلی داره دیگه فاصله میگیره از اون ریشه‌ای که قطعاً آبشخور ما اونجا هست. چون این موقع هست آدم میگه آقا حالا ریشه‌ام فاصله بگیریم، نه بی هویت میشیم و این هویت هویتی بوده که هویت مترقی بوده، هویت به قول معروف پیشرویی بوده، نه که هویت ما که بدون اصلا بخوام توهین کنم، بدون که واقعا بخوام قیاسی بکنم یک قبیله دور افتاده یا عقب مانده ای در یک جا که نیستیم. ما یه ملتی هستیم که 7000 سال پیش شطرنج داشتیم، چشم مصنوعی داشتیم، سیستم های مدیریت شهری داشتیم، تمدن ما این بوده. حالا شما تو حوزه فرهنگ ببین کجاها بوده که آثارش هنوز تخطیل هم شده آدم میبینه، آثار مثلا کتیبه بیستون رو میبینه آدم. اینا تازه چیزی که ما میبینیم، اونا خیلی چیزا رو ما نمیبینیم. خیلی دوستایی که دارن این زمینا رو میشکافن، این چیزایی در میارن و میبرن اونورا، اونا میبینن. یا
که کاش عکسش هم بفرستن ما ببینیم. ببینیم ما، ولی خب همین مثلا قصه‌ای که من می‌خوام، مثلا اخبار رو نگاه نمی‌کنم راجع به این مسائل. خبرم دارم که در تمام ده‌ها، روستاها، تمام جای تاریخی ما هر کیه بیلچه دستش داره زمینو میکنه و این فرهنگ از دل خاک در میاره و به یه بهایی داره میفروشه و خبراش به همه ماها میرسه. و واقعا اینی که انسان ایرانی حاضر است با خودش این همچی کاری بکنه، اینا خیلی جای نگرانیه، اینا جای درده با هویت خودش آدم اینطوری برخورد کنه. وگرنه اینی که خب فرم ها عوض میشه، شکل عوض میشه، تاثیرپذیری هست از جهان و اطراف، اینا شکی بهش نیست. من امیدوارم، فقط میگم ما خانه‌ای که بنا می‌کنیم روی آب نباشه. این خانه‌ای که من الان می‌بینم نسل‌های جدیدتر دارن بنا می‌کنن اکثرا رو آبه، هیچ ریشه‌ای در خاک نداره و سامان برای ما درست نمی‌کنه این مسیر. ما نیاز به سامان داریم، الان خیلی بی سامان شده همه چی در ایران متأسفانه، از مدیریت غلط چه پیش از انقلاب چه بعد از انقلاب. به نظر ما تو حوزه فرهنگ اصلا موفق نبودیم و اون نگاهی که باید انسان ایرانی به جهان پیرامونش بشه اصلا دیده نمیشه به نظر من در بعد کلانش. فکر کنم بعضی از ارگان ها هم حالا به صورت ویژه روی موسیقی این تأثیر رو حالا کارکردشون نشون میده دیگه، در صدرش صدا و سیما که خب با تمام مردم اقشار در تماس هست، خب بعد هم به صورت مستقیم وزارت ارشاد. بله، به نظر من خیلی نمره پایینی آورده هم حوزه فرهنگ در دولت، هم سازمان های دیگه که متولی فرهنگ هستن. و به نظر من اون نشانه هایم که دیده میشه پیش برده تمام مسیرها به سمت دنبال روی از مثلا یک کانالی است که مثلا به عنوان رقیب فارسی زبان در یک کشور دیگه است. من تلویزیون آقای باز میگم اینم تمام برنامه ها کپی از مثلا فلان شبکه، اونجا مثلا بفرمایید نمیدونم فلان، اینجا اسمش عوض کردن بفرمایید چی. و خیلی برای من واقعا دردناکه. مثلا من انگلیس رفتیم، دوستانی داشتیم که ساختمان مثلا بی بی سی رو نشون دادن، یه ساختمان مثلا 10 طبقه 15 طبقه چقدر 70 تا کانال جهانی دارن کنترل میکنن. ما با این همه سرمایه صدا و سیمای ما کسی بره توش از اون سرش نمیتونه در بیاد، انقدر عریض طویله. ولی یه جورایی به نظر من فلج، یعنی این واقعا نقدیه که وارده. ما باید ببینیم یعنی پوشش مردم ما یا پوشش ایرانیه، فرهنگ گفتگوشون فرهنگ ایرانیه، موسیقیشون ایرانیه، معماریشون ایرانیه. الان نهایت معماریه که بعد از مثلا انقلاب ما مثلا داریم میبینیم آجر 3 سانتی هایی بوده که دیدیم، بعد تبدیل شده به نماهای رومی. مثلا خیلی نماهای رومی در تهران مثلا، آخه چرا این سرزمین باید نمای رومی استفاده بکنه یا اون آجره بد ترکیب رو میدونین؟ اصلا ما این پیشینه، اصلا معماری ما تو هر شهر یک سبک به خصوص منحصر به فرد که مثلا تا 200 سال پیش تمام آرشیتکتای غیر ایرانی آرزوشون بوده که همچین حجمی بتونن در بیارن، همچین معماری داشته باشن. و ما اصلا اینا رو فراموش کردیم کلا به نظر من. یعنی تمرکز رفته به یک سمتی که یک سونامی اسمشو میذارن، یک بحران. هر اسمی که میذارن، ما در حوزه فرهنگ با بحران عمیق روبرو هستیم، با بحران عدم هویت. ما بی هویت، ملت بی هویت داریم میشیم. و خیلی امکان در الان میگم مثلا سهراب تو هم گیتار الکتریک آوردی، این آوردی، بله من آوردم، از قبلم میدونستم دارم چی کار میکنم. بله من باعث میشم صدای موسیقی ایرانی، شعر ایرانی، یعنی تیم ما هدفمون این بوده که با یه نسایی بره ارتباط برقرار کنه. یارو تو صدای موسیقی ایرانی میاد میگه آقا خوابمون گرفت، آها چه چه نمیدونم فلان، من که نمیفهمم این داره چی میگه. خب حقم داره واقعا. یه موقعی مثلا این زبان متاسفانه تو این 30-40 سال این اتفاق افتاده که مثلا میگم یکی بگه آقا رو سر به نه به بالین تنها مرا رها کنین، برای بچه مثلا یه آدم 15-16 ساله این نسل بذاریم شد یه دقیقه مجبورش فکر کنه تا یه معنی آقا رو سر رو یعنی چی.
بنه یعنی چی، بالین یعنی چی. میدونیم ما سعی کردیم اینو با یک بسته‌بندی در دل جوانها بتونیم ببریم و موفق شد. از پروژه نفرشم نه شیطان، آرایش غلیظ، اینا اصلا مخاطبانش نسل دیگری هستن. و از این ور من میبینم که مثلا کسانی که بالاخره میدونم دغدغه فرهنگ دارن، با انتقادهای تند و تیز اصلا متوجه این نیستن که ما الان یک گروه ایرانی بدون یک خواننده، خواننده هامون هم آنچنان دیگه به نظر من مخاطبین زیادی ندارن. یک گروه بدون کلام آیا توانه برگزاری کنسرت رو داره؟ میتواند موفق بشود؟ نه، نه. من دیدم خیلی از اساتید گفتن نه موسیقی ایرانی هنوز چنانده خودشو داره، این داره. بله داره، ولی باید قیاس کنیم. تیراژ یک سیدی که میلیونی بوده تبدیل شده به 10,000 15,000، سالونهایی که مملو از جمعیت بوده خالی شده و ارتباط قطعی که نسل جوان با پیشینه داره، اینا به نظر من هشداره که یک مقداری هنرمندای ما یک مقداری اطرافشون و بالاخره شاگردشون و نوچهشون و دنیا اطرافشون رو فقط نگاه نکنن، بیان حلقه های باستری از جمعیت ببینن با میلیون ها. حالا اسمشون رو میذارن عوام، نامه تیترهایی به مردم هم میزنن. من میبینم این سالا کاره که موفق میشه سریع میخواد یه برچسب عوام گرایانه یا عوام. آقای عوام کیان؟ عوام همونن که ممرزا شجران کردن اسطوره یک سرزمینی. اینا همون عوام هم دیگه. اگه مردم پشت یک هنرمندی نباشن که اصلا. حالا میدونیم برای این که به نظر من از زیر مسئولیت فرار کردن و شانه خالی کردن این جنس از برخورد. با وجود همه این حرف میدونم که شما چقدر دارین تلاش میکنین برای همین که یه مقدار گوش ها رو با موسیقی ایرانی آشناتر بکنین. شاید اصلا انتخاب اشعار ایرانی یا سراغ اشعار کهن رفتن، چه شما چه برادرتون که مثلا سراغ اشعار نظامی رفتن، که خب خیلی آدم تعجب میکنه چون حتی توی موسیقی سنتی ایران هم کمتر کسی اصلا سراغ اشعار نظامی رفته. همین الان هم توی کارهای اخیرتون هم خب اکثرا سراغ اشعار کهن رفتین یا همینطور اصلا تو سازبندی و اینجور چیزا. ولی خب میخوام بدونم توی ذهنتون چقدر این الگو سازیه واقعا براتون مهمه، یعنی چقدر یه عنصر فیکس شده است که شما به عنوان یک هنرمندی که حالا توی سال 95 دارین کار میکنین و ضمناً در شصتی هم هستین خودتون با تمام موسیقی هایی که اونور دارن گوش میکنن، شما هم آشنا هستین به همون میزان فکر میکنم، چه بسا بیشتر. خیلی چقدر این رو وظیفه خودتون میدونین؟ وظیفه خودم میدونم که چی؟ که روی موسیقی سنتی، روی شعر سنتی، روی شعر اصیل و موسیقی اصیل کار کنیم. خب راست چه بخوایم، من عاشق شعر ایرانی هم. به نظر من تنها دریچه‌ای به جهان ایرانی، عالم کهن ایرانی همین چند دیوانی هست که مونده که خیلی ما رو راحت وصل میکنه. چند منظومه هایی هست، شاهنامه فردوسی، اینا نه شعاری ها. کسی که شاهنامه رو بخونه میفهمه که من در منظورم چیه. اینا تنها دریچه هست که ما رو به ریشه ها موصل میکنه. برای همین حتما من نسخه بهترم ندارم. من الان قزمن عاشق غزلم، میخوام غزل کار کنم. خب نسخه بهتر از مثلا مولوی اگه باشه که من آرزومه بشینم باش همنشینی کنیم کار تولید کنیم، نیست. و اصلا حالا این نیست که ما موسیقیم در سطح مولوی، نه. حالا از خوششانسی یا بدشانسی ما نسخه از موسیقی اون دوره نیست که ما بشینیم مقایسه کنیم، از بدشانسی قطعا هم که آدم بتونه اون مسیر رو ادامه بده. ولی ما متاسفانه تو حوزه مثلا شعر حتی تراوت نسل دهه 30 و 40 رو از نداریم، دهه 50 رو نداریم. الان ما مثلا ما اون همه غزل سرهای مهم داشتیم، حتی در نسل مثلا میگم دهه 40 و 50 هم داریم که مثلا به نظر من بازمانده و آخریناش همین نسل آقایان منزوی، آقای بهمنی، قبلتر آقای شفیعی، استاد سایه. و ما غزل سرا دیگه نداریم در این سرزمین متاسفانه، یا اگرم هست به گوش من نمیرسه. از همینجا از مثلا تمام شاعرایی که فکر میکنن شدنی هست که ما نزدیک بشیم به اون فضا، آره میخوام که بیان بشینیم هم فکری کنیم. و به نظرم
انتخاب دیگه ندارم به جز این غزلیاتی که استفاده میکنم. شما یه دوره با آقای شجریان همکاری کردید، با استاد شجریان همکاری کردید، چرا این همکاری هیچ وقت تکرار نشد؟ خب ببینین، ما همکاریمون هنوز ادامه دار هست. ما یک سی دی مشترک داریم که هنوز منتشر نشده و روی اون داریم کارمون رو انجام میدیم و تا پارسال هم خیلی مستمر با استاد بودیم که حالا یه مقداری استاد درگیر بیماریشون شدن و درگیر مراحل درمان که کارها پیش رفته و تحت نظارت ایشون هم هست و امیدوارم که به زودی هم این کار رو منتشر بشه و فرصت باشه برای ما که حتما مغتنم غنیمت حضور در کنار ایشون کلاس درسه. و نه، همکاری هنوز ادامه داره، به اون شکل نیست که قطع شده باشه و حالا انشالله ثمرش هم میشنوین شما. پس این ادامه دار خواهد بود انشالله. حتما، از نظر ما که بهترین شانس برای من تعمرس بوده همکاری با استاد. خیلی هم عالی. شما خودتون چه موسیقی های گوش میکنین؟ میخوام بدونم شما موقعی که، حالا نه موقعی که دارین آهنگ سازی میکنین، کلا این منبع الهام شما از کجا میاد آقای پورناظری؟ این شوری که شما توی ساز زدن، توی آهنگ سازی، توی این ریتم تندی که آثارتون داره، ولی اینا درونی. خیلی من الگوی خاص موسیقی نمیتونم برای شما، من این موسیقی گوش میکنم ثمرش میشه این. همه جنس موسیقی شنیدم تو زندگیم. خب به بعضی موسیقی ها علاقه منترم. خودم اگه بخوام بشتم خیلی به تکنوازی موسیقی ایرانی رجوع میکنم یا تکنوازی های موسیقی مثل فلامنکو، مثل موسیقی های هند و ایناست بیشتر موسیقی که شاید بشنوم. ولی خیلی راست بخوای متاسفانه این روزها فرصت موسیقی شنیدم خیلی مشغله کاری ما زیاد شده تو حوزه‌های مختلف و فرصت موسیقی شنیدنم به اون شکل ندارم. ولی از هر فرصتی که بشه، به خصوص سفرهای مثلا چند ماهی که از ایران خارج هستم و بیرونم، اون موقع حسابی به بیشترم به گنجینه‌های خودم ها مثلا رجوع میکنم. اتفاقا یکی از سوالایی که من واقعا از شما داشتم، شما با این حجم کنسرت، با این حجم ضبط کار، اصلا کارها، پروژه های مختلفی که دارین، کی وقت میکنین سفر برید، کی وقت میکنین زندگی کنین در اون نظر؟ والا خیلی کم و اینم یه مقداری خب دردناکه، چون آدم بالاخره اینا همش قیل و قال بیرونه. آدم زندگی رو برای یک بار به این دنیا شاد بیاد و بعد لذت حضورم ببره. ما یه کمی کلن غافلیم، انشالله تو هر سالی که میگذره بیشتر کنیم لذت حضور و زندگی رو، یه مقداری از حجم کارا کم کنیم. اونام رسالت ماست، باید پیشش ببریم، گریزی نیست. ولی سعی میکنم، خودم اتفاقا دوست دارم به فضاهای خلوت و شخصی و حالا خلوتم نه، با دوستان و یه مقداری زندگی به قول معروف واقعی تر بپردازم. آره انشالله. میخوام بدونم که توی سال 96، سالی که در پیش هست، حالا امروز هم خیلی هوای بهاری و هوای خوبی هست، حالا اینجا استودیو رو ما نورش رو گرفتیم، ولی میخوام بدونم که برنامه هاتون چیه؟ سال 96 هم به همین شلوغی سال 95 با همین کسرت و کار؟ نمیدونم، ولی طبیعتاً هست، طبیعتاً هست، تا واردش نشیم نمیدونیم. ولی برنامه‌هایی که دارم، برنامه‌های به نظرم پروژه‌ای بسیار سخت و سنگینی در پیش دارم که امیدوارم از پسش بر بیام. خیلی انگیزه زندگی به من میده پروژه‌ای که دارم روش کار میکنم، یه مقداری بیشتر رو همون بحث هویت ملی، روی بازسازی هویت ملی دارم کار میکنم. در اندازه خودم و با جهان جدیدی آشنا شدم و این جهانی که این دو سه ساله درش دارم سیر میکنم، فکر میکنم امسال یک ثمره موسیقایی هم برای من داشته باشه، برای تیم ما داشته باشه. ما کلن دیگه از کلمه من باید یه مقداری پرهیز کنیم، چون تقریبا دست به دست هم دادیم، یک گروهی هستیم که داریم کارهایی میکنیم که فکر میکنم اگر مسیر رو بتوانیم درست بریم، اصلاح کنیم خودمون رو در جهت درست، شاید بشود یک مقداری از این خلایی که میگم ایجاد شده بین نسل‌ها و اون ریشه هایی که هست بشود جبرانش کرد. امسال فکر میکنم دو تا آلبوم منتشر کردید، درسته؟
آلبوم نه، مثلا آلبوم امسال منتشر نکرد. چرا دیگه دو تا منتشر خواهد شد دیگه. خدا اصرار فکر کنم خدا بنده اصرار و رگ خواب هم که آره رگ خواب اگه منتشر بشه. آره در برای سال آینده هم همینطوری پروژه هایی هست که به بازار ما داریم. یه سری پروژه هایی داریم که آماده هست، مثل اون پروژه آینه ها که با آقای شجریان همایون عزیز هست و یک پروژه من با آقای آنتونیو ری گیتاریست فلامنکو دارم و عرض به حضور شما که بله پروژه های مختلفی هست و البته اون نیشتمان هم امسال منتشر شد در اروپا که اونم کنسرتش رو سال بعد میدیم و میگم و در کنارش یه پروژه خیلی مهم برای خودم هست که دارم تقریبا تمام وقت رو اون کار میکنم. دوست دارین توضیح بدید راجع به فعلا بارده. زوده. آره میگه فرصتی باید که تا خون شیر شد. میگه تو اول دفتر دوم مولوی بزرگ میگه که اندک این مثنوی تأخیر شد، فرصتی باید که تا خون شیر شد. یه مقداری این فرصت میطلبه این خون تبدیل به شیر بشه و به شود راجع بشه. مقداری واضح تر من صحبت بکنم، ولی آره اینو در این حد میتونم بگم که یک پروژه هست که خیلی به نظرم میتواند اگر ابعادش در بیاد بتوانیم از پسش بر بیاییم، بزرگه در جهت بازسازی هویت ملی و اون جهان انسان ایرانی و اون جهان بینی که انسان ایرانی داشته رو اون داریم یه کاره میکنیم که انشالله حالا انشالله که خیلی خوب میشه. من یه چیز میخوام ازتون بپرسم، نمیدونم شاید حالا بتونین جوابشو بدین. خیلی از هنرمنده حالا نه توی سن شما، شاید یکم بزرگتر یکم مسنتر به این نتیجه میرسن که دوچار حراس میشن از فراموش شدن، دوچار حراس میشن از فید شدن. شما هیچ وقت دوچار این حس شدین؟ راستش بخواین هنوز فراموش نشدم. تا فراموشم نشم، یعنی به اندازه تو حوضی که دارم شنا میکنم هنوز فراموش نشدم. آب توش هست توی این ظرف. اون موقع میتونم جواب شما رو بدم، ولی کلن خب عرصه بالاخره دیده شدن هست. کسی بگه اصلا نیست، نه من دیده شدم، تشویق شدم، تشویق بهم لذت داده. یه روزی که نشم حتما تأثیر خواهد داشت، ولی راست چه بخواین ایدئالم اینه که دل قوی تر از این حرفا باشه، که حتی فنایی که بهش محکوم هستیم هم جلوشو نتونه، جلوی اون قرص و محکمیشو نتونه بگیره، متزلزلش نکنه. سعدی میگه که یه سعدی اگر ببرد سیل فنا خانه عمر، دل قوی دار که بنیاد بقا ما. این ایدمه، اصلا نزدیک نیستم بهش. تلاش میکنم که یه مقداری میگم در جهان دیگری ما سیر بکنیم، چون ما این ترس از فراموش شدن رو در فردوسی نمیبینیم، در سعدی و حافظ و مولوی نمیبینیم، در خیام نمیبینیم. اصلا ترس از فراموش شدن ندارن، ترسشون بود و نبود نیست. و نتیجه چی میشه؟ ماندگارترین انسانهای این سرزمینن. کسی هزار سال زنده باشه مگه داریم؟ زنده است دیگه. همه هنوز باش، حداقل همه ایرانی های یک شب در سال با حافظ معاشرت دارن، پس زنده است. و به نظرم همه ماها باید به اون سمت بریم، حالمون بهتر باشه. چون اگه تمام نقاب و اون هویت اصلی ما بشود این بازار مکاره، به نظرم محکومیم به افسردگی بعد از بالاخره ناتوانی، بعد از دوری که بالاخره بشر محکوم به این مسیر هست. و این به نظرم هوش اینجاست که آدم اصلا جهانشو ببره جای واقعی تری بنا کنه، تا باز همون مثال این خانه رو آبه. ده. امروز رو اوجین، فردا امکان داره نباشین، فردا هر اتفاقی بیفته، فردا شرایطی بشه که اصلا موسیقی شد نتونیم کار کنیم. به نظرم ما همه جهان موسیقی دان نباید بشه، موسیقیش بخشی از جهانش باید باشه. و باز ابجا میدم به این که آدم ها که اگه فرهنگ ایرانی درست بشناسن هیچ گونه از خطرات به نظر من تهدید نمی‌کنه. آرزوتون چیه؟ برای خودتون و برای مردم؟ آرزوم راست بخوا اینه که ایران برگرده به اون جایگاهی که داره، انسان ایرانی برگرده به اون جایگاهی که داشته. تنها آرزوی من اینه که ما یه مقداری یه تکونی به خودمون بدیم.
برای خودم امیدوارم که میگم به اون درجه از روشن ضمیری برسم که حالم به سادگی خیلی بالا پایین نشه، یه مقدار کنترل حال و احوالم بیشتر دست خودم باشه انشالله. آره ممنون. مرسی قارون، شما مرسی از شما و همه همکاراتون. انشالله مصاحبه هیجان انگیزی بشه با این صدای سرم خورده ما. خیلی آره قارون، شما خواهش میکنم.